یه زاویه درست، یه پرسپکتیو دقیق، فیلتر ونیشینگ پوینت تو فتوشاپ. سلام، من فاطمه لورایی نژاد هستم، مدرس آموزشگاه دانشپیشه. توی این ویدیو چند تا پروژه با هم کار میکنیم و به صورت کامل با فیلتر ونیشینگ پوینت آشنا میشیم. بریم شروع بکنیم. برای اولین پروژه میخوایم جلد این کتاب رو تغییر بدیم. یه عکس کتاب دارم و یه عکس پترنی دارم که میخوام ازش استفاده بکنم به عنوان جلد کتاب. من این عکس رو قبلا وارد فایل کردم. اولین کاری که باید بکنیم این هستش که یک لایه جدید ایجاد بکنیم. میایم و با استفاده از کلید کنترل و کلیک روی تامنیل لایه پترنمون رو انتخاب میکنیم و در حالتی که لایه پترن انتخاب هست کنترل C رو میزنیم تا انتخاب بشه. لایه پترن رو خاموش میکنم و کنترل D رو میزنم تا دیسلکت بشه. لایه خالی رو انتخاب میکنیم و وارد منوی فیلتر میشیم. روی گزینه ونیشینگ پوینت کلیک میکنیم. وقتی این فیلتر رو انتخاب میکنیم وارد یک صفحه جدید میشیم. داخل این صفحه ما میتونیم صفحاتی رو ترسیم بکنیم که بر اساس پرسپکتیو باشن. تصور کنید که به یک جاده دارید نگاه میکنید. هر چقدر اون جاده از شما دورتر میشه شما اون رو کوچیک‌تر میبینید. ما به این میگیم اصل پرسپکتیو که وقتی به تصاویر نگاه میکنیم هر چقدر اونها از ما دورتر میشن انگار به سمت یک نقطه‌ای دارن میل میکنن و اون نقطه جمع میشن. به اون نقطه ما میگیم نقطه گریز یا ونیشینگ پوینت که دقیقاً این فیلتر هم کارش همینه. یعنی میاد برای ما پرسپکتیو رو توی اجسام شبیه سازی میکنه. برای اینکه ما بتونیم از این فیلتر استفاده بکنیم صفحاتی رو باید ایجاد بکنیم که اون صفحات طبق شکلی باشه که ما داریم ازش استفاده میکنیم به عنوان مبنا. سمت چپ صفحه چند تا ابزار داریم. دومین گزینه‌ای که داریم کرییت پلن هستش. وقتی من این رو فعال میکنم میتونم اون صفحه‌ای که مد نظرم هستش رو ترسیم بکنم. با کلیک کردن روی این علامت مثبت یکم زوم میشم و الان شروع میکنم به ترسیم صفحه. میام اطراف کتاب رو با کلیک کردن انتخاب میکنم. همونطور که میبینید یک صفحه آبی رنگ برای ما ترسیم کرد. اگر صفحاتی که شما ترسیم میکنید رنگش آبی نبود، مثلا زرد باشه، زرد یعنی صفحه شما کمی ایراد داره و اگر قرمز باشه یعنی کاملا اشتباه هستش. پس رنگ صفحه‌ای که ترسیم میکنیم اهمیت داره. توی این قسمت اگر دقت کرده باشید نوشته گرید سایز، یعنی این صفحه شطرنجی که اینجا برای ما ایجاد کردن ما میتونیم سایزش رو تغییر بدیم. اگر من این رو بزرگ بکنم میبینید که اندازه شطرنجی که ایجاد میشه بزرگتر هستش. بعد از اینکه ما صفحه رو ترسیم میکنیم به صورت خودکار میره روی گزینه ادیت پلان که توی این حالت شما میتونید نقاطتون رو بگیرید و جابجا کنید. یعنی اگر صفحه رو ترسیم کردید و خواستید اصلاحش بکنید با کلیک کردن روی این گزینه میتونید این اصلاح رو انجام بدید. و همونطور که میتونیم روی نقاط کلیک بکنیم روی قسمت خط هامون هم میتونیم کلیک بکنیم و درک بکنیم و جابجاشون بکنیم. پس بعد از اینکه ما صفحه‌مون رو ترسیم کردیم میتونیم اصلاحش بکنیم. حالا کتابی که ما میخوایم جلدش بکنیم 3 تا وجه داره. یعنی یک صفحه رویی هست، یک صفحه بغل و یک جلدی که زیر قرار گرفته و ما نمیبینیمش. چیکار باید بکنیم؟ باید بیایم و مجددا گزینه کرییت پلن رو فعال بکنیم. وقتی من این صفحه رو فعال میکنم و میام روی قسمت وسط هر کدوم از این صفحه ها قرار بگیرم علامتی که کنار موس من میاد متفاوت میشه و میتونم بگیرم درک بکنم و یک صفحه جدید که یک تقاطع با صفحه قبلی داره ایجاد بشه. بعد از اینکه صفحه دوم رو میکشیم صفحه اول معمولا دیگه به خوبی قبل قابل ادیت نیست. پس حتما از درست بودن صفحه اولتون مطمئن میشید و بعد صفحه دوم رو ترسیم بکنید. حالا میتونیم بیایم و گوشه های صفحه دوممون رو اصلاح بکنیم. حالا این بار به جای اینکه برم و مجدد روی گزینه کرییت پلن کلیک بکنم کلید کنترل رو نگه میدارم و درگ میکنم تا صفحه سوم ترسیم بشه. همونطور که میبینید ما الان 3 تا وجه کتاب رو ترسیم کردیم. حالا زوم آوت میکنم، بیرون کلیک میکنم و کلید کنترل بی رو از روی کیبورد فشار میدم. اگر یادتون باشه قبل از اینکه وارد فیلتر ونیشینگ پوینت بشیم پترنمون رو کپی کرده بودیم. الان با پیست کردن یا زدن شورتکات کی کنترل بی ما پترن رو وارد قسمت فیلتر ونیشینگ پوینت کردیم. گزینه ترانسفورم رو داخل نوار ابزار سمت چپ داریمش که همونطوری که
قبلا هم ما استفاده میکردیم خارج از این فیلتر، با زدن کنترل تی هم فعال میشه. میتونیم بیایم و پترنمون رو یه مقدار کوچیک‌تر بکنیم. وقتی که من روی پترن کلیک بکنم و درگش بکنم، زمانی که بیفته داخل اون صفحاتی که ما ترسیم کردیم، وارد زاویه پرسپکتیو میشه. دوباره من میام زوم میکنم تا شما بهتر ببینید. جهت قرارگیری اون گل دیگه به سمت مستقیم نیست و توی اون زاویه صفحاتی که ما ترسیم کردیم قرار گرفته. اگر این پترن رو من تکون بدم، میتونم در جای درست قرارش بدم. و همونطور که دیدید، زمانی که ما این صفحه رو تغییر میدیم، توی بعضی حالتها ما وجه زیری رو هم میتونیم ببینیم، اما چون ما جلد کتابمون زیر قرار گرفته و نمیبینیمش، حتما باید حواسمون باشه توی یک زاویه‌ای قرارش بدیم که صفحه زیریمون دیده نشه. اگر که ما بخوایم مجدد توی این حالت هم پترنمون رو کوچیک‌تر بکنیم، در حالتی که کنترل تی فعال هست، میتونیم یه مقدار کوچیک‌ترش بکنیم. حالا جابجاش میکنم تا در جای درست قرار بگیره. بعد از اینکه تنظیماتمون انجام شد، دکمه اوکی رو میزنیم. توی کتابمون قسمت‌هایی هستش که جلد روش قرار گرفته و دیده نمیشه که ما نمیخوایم به این حالت باشه. میایم این لایه رو خاموش میکنیم، کتابمون رو انتخاب میکنیم، وارد ابزار پلیگونال لاسو تول میشم، میذارمش رو حالت کم کردن و با زوم کردن داخل صفحه‌مون میایم این قسمت رو از محدوده انتخابمون کم میکنیم. مجدد میذارم روی حالت اضافه کردن به انتخاب و انتخابم رو کاملا درست و دقیق انجامش میدم. بعد از اینکه یک انتخاب دقیق از کتابمون داشتیم، در حالتی که لایه اصلیمون انتخاب هست، کلید کنترل جی رو از روی کیبورد میزنیم. حالا کاری که باید بکنیم چی هستش؟ ما میایم این لایه‌ای که با استفاده از ونیشینگ پوینت پترن رو داخلش قرار دادیم رو کلیپینگ ماسک میکنیم به لایه زیریمون، یعنی دکمه آلت رو نگه میدارم و بین این دو تا لایه کلیک میکنم. دیگه این قسمت ها کتاب دیده میشه و حالت طبیعی. کار دیگه ای که باید بکنیم این هستش که در حالتی که این لایه انتخاب هستش، مد رنگی رو تغییر بدیم و مثلا میذاریمش رو حالت مولتیپلای. میبینید که چقدر طبیعی تر میشه. و با دبل کلیک کردن روی لایه‌مون و استفاده از قسمت بلندی، کلید آلت رو نگه میدارم و یه مقدار این دستگیره رو به سمت چپ میبرم و اوکی رو میزنیم. پس اولین پروژه‌ای که کار کردیم برای استفاده از فیلتر ونیشینگ پوینت، موکاپ کردن یک کتاب بودش. میریم سراغ پروژه بعدی. حالا یه سری پله داریم که میخوایم یک فرش قرمز روش پهن بکنیم. یک لایه پترن قرمز رنگ رو وارد این فایل کردم که میخوایم ازش استفاده بکنیم. مجدد کلید کنترل رو نگه میدارم، روی تامنیل لایه پترنم کلیک میکنم، کلید کنترل سی رو میزنم. حالا لایه پترن رو خاموش میکنیم، کلید کنترل دی رو میزنیم تا دی سلکت بشه و در حالتی که لایه بک‌گراندمون انتخاب هستش، یک لایه جدید ایجاد میکنیم و در حالتی که لایه خالیمون انتخاب هستش، وارد منوی فیلتر میشیم و گزینه ونیشینگ پوینت رو کلیک میکنیم. روند کار مثل قبل هست، یعنی میایم و صفحاتمون رو انتخاب میکنیم. پس میایم دور پلمون رو انتخاب میکنیم. کلید کنترل رو نگه میدارم و صفحه بعدی رو ترسیم میکنم. همونطور که میبینید زاویه این صفحه‌مون ایراد داره. پس ما باید گوشه ها رو انتخاب بکنیم و جاشون رو تغییر بدیم. میبینید الان رنگ صفحه قرمز شد که داره نشون میده که این صفحه زوایاش ایراد داره. پس ما باید اصلاحش بکنیم تا آبی رنگ بشه. وقتی زوایا رو درست میکنیم، رنگش به صورت آبی در میاد و اصلاح میشه. بعد از اینکه صفحه‌مون به رنگ آبی در اومد و اصلاح شد، کلید کنترل نگه میدارم و تمام صفحات رو ترسیم میکنم.
حالا با زدن کنترل وی پترنمون رو وارد این صفحه میکنیم. کنترل تی رو میزنیم و اندازه پترنمون رو یه مقدار کوچیک‌تر. بعد از اینکه اندازه‌اش رو تغییر دادیم درگش میکنیم و داخل صفحاتمون قرارش میدیم. باز از انتها میتونیم یه مقدار بکشیمش تا جایی که میخوایم قرار بگیریم تنظیم بشه. بعد از اینکه جای پترنمون درست شد دکمه اوکی رو میزنیم. توی این پروژه دیگه مثل پروژه قبلی نیاز نیستش از ابزار کلیپینگ ماسک استفاده بکنیم و جای فرشمون درست هست. فقط کافیه که بهش مد رنگی مولتیپلای بدیم و اگر لازم هست قسمت بلند ایفش رو یه مقدار تغییر بدیم. توی این قسمت چون ما در واقع داریم یک فرش ایجاد میکنیم و لازم نیستش که پترن قسمت زیرمون دیده بشه، میتونیم این ابزار رو خیلی زیاد تغییرش ندیم و اوکی رو بزنیم. حالا میریم سراغ پروژه بعدی. پروژه بعدی که میخوایم کار بکنیم ایجاد یک نوشته روی دیوار یک ساختمون هستش. این بار میایم و ابزار تکست انتخاب میکنیم و یک نوشته ایجاد میکنیم. انتخابش میکنیم، رنگ دلخواه بهش میدیم، سایزش رو تغییر میدیم، یه مقدار هم میتونیم ضخیم ترش بکنیم. همچنان میتونه سایزش بیشتر باشه. بعد از اینکه نوشتمون رو ایجاد کردیم دقیقا روند کار مثل قبل هستش. کلید کنترل رو نگه می‌داریم، روی تامنیل قسمت آرتوشاپ کلیک میکنیم تا نوشتمون انتخاب بشه. کلید کنترل سی رو میزنیم، لایه نوشتمون رو خاموش میکنیم، کلید کنترل دی رو میزنیم، میایم و یک لایه خالی جدید ایجاد میکنیم. در حالتی که لایه‌مون انتخاب هست وارد منوی فیلتر و گزینه ونیشینگ پوینت میشیم. این بار ما باید صفحه‌ای که ایجاد میکنیم روی دیوارهای ساختمونمون باشه. کلید کنترل رو نگه می‌داریم و صفحه دوم رو هم ترسیم می‌کنیم. نقاط رو جابجا می‌کنیم تا در جهت درست قرار بگیره. بعد از اینکه صفحه‌مون ایجاد شد کلید کنترل وی رو میزنیم و نوشتمون رو وارد این قسمت می‌کنیم. کنترل تی میزنیم تا ابعادش رو یه مقدار بزرگتر بکنیم. جابجاش می‌کنیم و بعد از اینکه در جای درست قرار گرفت کلید اوکی رو میزنیم. مجدد میزنیمش رو حالت مولتیپلای، دبل کلیک میکنیم. اینجا چون یک نوشته روی ساختمون هست و ما باید بافت دیوارهای ساختمون رو ببینیم، خیلی مهمه که حتما قسمت بلندیف رو تا جایی ببریم که ما بتونیم بافت ساختمون رو به صورت کامل ببینیمش و دکمه اوکی رو میزنیم. به خاطر دستور بلندیفی که اجرا کردیم بافت ساختمون کامل دیده میشه. این هم از ابزار ونیشینگ پوینت. این ابزار برای پروژه های موکا، برای جاهایی که پرسپکتیو های خاص داره میتونید ازش استفاده بکنید و بسیار پرکاربرد هست. امیدوارم که این پروژه رو دوست داشته باشید. حتما ویدیوهای ما رو لایک بکنید، کانال ما رو سابسکرایب بکنید. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.